سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که خوب باشید. اینجا مشهد یکی از شهرهای ایران هست و این بازار هم بازار امام رضا یکی از بازارهای قدیمی و معروف شهر مشهد هست. این بازار در دوره پهلوی ساخته شده و حدود 1711 مغازه و غرفه داره که بخشی از این مغازه ها سوغات شهر مشهد را مثل زعفران، زرشک، ادویه و حتی مهر و تسبیح میفروشند. اینم تسبیح های رنگارنگ، یکی از سوغاتی های شهر مشهد. این ادویه ها هم سوغات شهر مشهد هست. برای دیدن ویدیوهای بیشتر لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید.
دیشب آمده تو تنی بار